سلام دوستان گل، حالتو چطوره؟ امیدوارم که هر جای هستید سالم و سلامت و مثل همیشه لبتون خندون باشه. من فرد هستم و خیلی خیلی خوش اومدید به کانال یوتیوبی خودتون. اومدیم یه پورت دیگه از سری بازی های هارس فاین فور معرفی ماده رد فلود والا حقیقت سیل قرمز میشه فکر کنم. آره حقیقتا اومده اینو معرفی بکنیم، ولی در واقع چیزی که وجود داره دو تا سناریوی مختلف داره که باید ببینیم اصلا داستانش چیه، جریانش از چه قراریه. بچه ها، یکی از بچه ها سوراخ کرد جاشمون، گفت اینو بیا. بچه ها ببینید، مودهایی که تا حالا اصلا مطرح نبوده، خیلی زیاد بازی نکردن و رفتید گشتید بازی کردید، حقیقتا نیاید به من بگید برم در جا ریکوردش بکنم. بیایید داستانشو کامل بگید، بگید آقا این جوریه، آلمان اینجوری شده، روسیه اینجوری شده، فرانسه اینجوری شده، انگلیس اینجوری شده، ژاپن اینجوری شده. یعنی منظور این که مود رو کامل توضیح بدید که بخوام بریم جینگونی مسون بازی بکنیم. این یه نکته. ببینید الان من میتونم این مودو بازی بکنم، کورکوپر همه میریزه میگه آقا چرا جنگ داخلی فلان داستان، چرا کشورها تیکه تیکن، اتریش مجارستان چی میگه، این چی میگه و کلی چیزای دیگه. ببین خب من باید به شخصه بشینم بازی بکنم تا اینا دستگیرمون بشه، ولی صرفا من این مود رو تخصصی فقط واسه ایران میذارم، نه آلمانش، نه روسیهش، نه چیز دیگه. بچا تمامی این اتفاقات بعد از جنگ جهانی اولی که بلافاصله جنگ جهانی اول یا تموم شده و اینکه سوشالیستا در واقع حزب کمونیستا آلمان رو گرفتن، کمونیستی تو اروپا بیداد میکنه، از یه طرفی روسیه میگیره لنین رو میکشه و در واقع حالا میبینید حالت فدرالی هم هستن و تیکه تیکه و نگم واسهتون، این همچین حالتشو داره. بعد اینکه ژاپن هم هست دیگه، ژاپن هم در تلاش بالا با همون شدت و قدرت خودش اعلان جنگ کرده به چین. ولی خب باید ببین ما فقط صرفا تخصصی میایم سراغ ایران، چون من فقط با ایرانشو بازی کردم، هیچ ادعایی ندارم. نهایت کامنت بذارید داداش این مودو باید کامل بلد باشی، هیچ انتظاری نیست. من صرفا این چیزی که دیدم دیگه، حالا یه سری اتحادایی بین آلمان و ایتالیا شکل میگیره، همشون حزبشون یکی میشه، چه میدونم دوباره یه جنگ داخل اروپا شروع میکنن که اصلا اهمیتی نمیدیم، فقط تخصصی میایم سراغ ایران. بذار من یه سری چیت میت اکتیو بکنم چون صرفا فقط معرفی نامه است، نو چک. خب بچه بازی با ایران همونطور که ببینید رضا شاه پهلوی حکومت رو در دستان خودش داره. کشور ایران خب قاعدتا تبریز رو میبینیم که فعلا یه جورای مناطق غیر نظامیه که ارتش نمیتونیم داخلش ببریم. ارومیه از ما جدا شده و سمت کردای مصطفی پاشا اتفاق افتاده. عبدالمجید دوم هم که در تیراژ بالا میبینید دیگه، ارامنه رخنه کردن اینجا، یه جورایی شکست خورده، یونانیا رخنه کردن داخل شمال آناتولی و رنده کنان اومدن جلو. سمت عراق هم آرنولد ویلسون پاپت بریتانیا، این طرف هم افغانستان محمد ظهیر شاه. بچه بازی با ایران ریسرچه که هیچی نداره، همشون به صورت بیسیک شده است، هیچ چیز جدیدی نداریم، وانیلاه، فقط یکم قیافه ها عوض شده. فرماندهای ایران هم حقیقتا میبینین دیگه، یکم محیطش داستاندار هست ولی خب قابل تعمل تره نسبت به ماده نیو اردر، قابل تعمل تر و درکتره. خب ببینیم آقا فوکس های ایران شد بگید کم باشه، ولی کم نیست، اینا ادامهش میاد بالا، صرفا قرار اینا رو توضیح بدیم. ببینید داستان گیم و بازی مال زمانیه که موقعی که انگلیسی ها یه پلن خفن تو دنیا زدن به واسطه همون کمپانی در واقع میشه گفت هند شرقی، به واسطه اون که هند رو تصرف کردن، کمپانیای مختلفی هم داخل بریتانیا تشکیل شد و چه از لحاظ نفتی، نظامی، اسلحه‌ای و کلی چیزهای دیگه، و یکی از اون شرکت ها به اسم شرکت بروماه اویل کمپانی، شرکت نفتی بروماه، در واقع بروماه هر چیزی که میخواید تلفظش رو بکنید، این شرکت در واقع تعبیه شد داخل ایران و سیستمش رو بخوام رک بهتون بگم اینجوری بود، نفت ایران رو برداشت میکرد و یه چیزی بین
خدای درصدش هم تاریخیش رو اشتباه نگیم، به یه چیزی بین نمیدونم 10-20% به ایران سود میداد. بعد از مشروطه و داستان و ملی شدن نفت و اینجور داستان ها، و البته هنوز اتفاق نیفتاد، مصدق و اینا هنوز نیومدن تا رنده ما رو بزنن، فعلا جنگ جهانی دوم تازه داره اتفاق میفته. این قرارداد آقا تبیه شده بود، آقا به ما در واقع تجارت میده، به ما پول میده و کلی منافع دیگه. هر پادشاهی، چه از قاجاریه بگیر، چه از رضا شاه پهلوی بگیر، هر پادشاهی هم که میومد میخواست انگولک بکنه، از آخرین قاجاریا بگیر و کلی کسای دیگه، میگفتن آقا ما که نفت داریم، بیایم سود بیشتری بگیریم. انگلیس هم به تبع اون میگفتن آقا اسلحه بهت میدیم، شارژت میکنیم، که قاجاریه رو سه بار شارژ کردن، دو سه بار شارژ کردن، گفتن داداش ببین اشای سینه سپر، برو تو دل روسیه، برو تو دل قفقاز. و این کارو قاجاریه کرد و مثل خیلی عزم میخوام مثل سعی از روسا شکست خوردیم و تمامی مناطق قفقاز سر گلستان و ترکمنچای و اینا، کل مناطق ایران به فنا رفت. و همه اینها شروعش کجاست؟ قسمت‌های نفتی ایران. الان بازی و سناریویی که با ایران شروع شده مربوط به قرارداد انگلو پرشین اویل کمپانی ری نگوشییت. در واقع موقعی هم که رضا شاه پهلوی هم اومد و اواخر قاجاری هم اینا اومدن به انگلیس ها گفتن آقا ما اینو قبول نداریم و فلانه و داستانه، و انگلیس گفت اه قرارداد قبول نداری؟ درصد رو میارم پایین، کل ناوگان دریایی من میذارم تو بنادرت، کپچرت نکنم سلوات، و دو سه تا جزیره هم گرفت سمت جنوب. یعنی زمان قاجاریه انقدر مصمم بود. اما موقعی که به زمان رضا شاه رسید، رضا شاه اگه اشتباه نکنم تاریخش رو دارم میگم، رضا شاه خیلی شیک و مجلسی گفت قراردادی که ما با انگلیس ها بستیم و کاملا جر بدید، پاره بکنید و دوباره بنویسیم. و بحث و جدل سر یه چند درصد بازدهی و منفعت این نفتا بود، که خب ایران خب قاعدتا نفت خودش بود دیگه، و شرکت ها هم از بریتانیا بودن، خب قاعدتا باید سود بیشتری برداشت بکنم. الان هم این ما داستانش از این قراره. فوکس اولو میریم که جلو این قرارداد میگه از سال 1933 در واقع نوشته شده برای ایران و داستانه مختلف خودشو داره دیگه. آره، و شاه هم در واقع از قدرتاش استفاده کرد که بتونیم یه جورایی هم بدهیامون رو پرداخت بکنیم و از طریق این کمپانی و کلی چیزهای دیگه. حالا ما فوکس رو در جا کامپلیت میکنیم. ببینید ما کلن چند تا داستان مختلف واسمون اومده بالا. این که the past few decades have not been kind of the Persian nation following the many humanities. این رو بلش کن. Negotiate with London. ببینید همونطوری که گفتم ما میتونستیم این قرارداد رو در واقع امضا بکنیم، sign the treaty and purpose closer ties، نزدیکتر بشیم سمت غرب و اینجور داستان ها، ولی خب یه سری بونوس های مثبت و منفی هم واسمون داره، مثلا تجارتمون با انگلیس ها بهتر میشه، ارزم بزرگ که resource gain efficiency نفت بیشتری رو در واقع میدیم بیرون، و حالا یه دوتا consumer good میده که کاخونامون بیشتر بره سمت نفت شدن، یا اینکه آقا ما کلن ریفیوز بکنیم و در واقع قرارداد کلن به هم بزنیم. آره ما این حالا ما ریفیوز میکنیم، این قسمت مسیر سمت راستی واسه همون باز میشه، بلافاصله اینو میریم dealing with Azeris. ببینید در واقع همین الانش که مشاهده میکنین تبریز از ما جدا شده و شیک و مجلسی اومدن بیرون و اعلام استقلال کردن، ما میایم باشون دیل میکنیم که آقا بیاید برگردید سمت ما. حالا این داستان چیه؟ rumbling in Tabriz the political says حالا کار نداریم جنوب قفقاز و داستانا و بعد از جنگ جهانی اول و ماجراهایی که حالا به وجود اومده، ما از مردم تبریز و حالا اینجا داره میگه دیگه آذربایجان دیر bargaining rush of republic the ارامنه نمیدونم سیک تو نمیدونم فلان کردن داستان کردن و ماجراهای دیگه. خب اینجا بچه ما دوتا قصات مختلف داریم، میتونیم نگوشیت بکنیم که در واقع قدرت این مناطق بیاد پایین تر ولی مناطقشون برگردن، ولی نه ما میگیم خصمانه ترین حالتی که وجود داره میریم در واقع آذربایجان رو بگیریم، که مسیر سمت چپی اولا واسمون باز میشه. ببینید هم توی منطقه اینجا واسمون آزاد شده و خیلی شیک و مجلسی.
تبریز برگشت به زمین‌های مادری ما. قسمت بعدی The Issue of the Western Old Field. بیایم آقا مسئله بذار اینو بخونم. The Western Most Old Field in Persia have the double issue of being. نمیدونم اگه اشتباه نکنم الان میگی نمیدونید اینو بچه، چون رند منو سوراخ کردید من چیزی که ندونم واقعا میگم نمیدونم. ویدیوش هم الکی من اینجوری صرفا نمیسازم و قرم نمیذارم، میگم آقا وقتی خب نمیدونم باید درک بکنم گیمو که بخوام تاریخیشو واسهتون بگم. اگه اشتباه نکنم این مسئله نفتیمون با غرب در واقع اوکی بشه، تصویب بشه، جینگولی بستون بشه و بریم جلو. بریم دوباره اینجا دو تا قسمت بهمون داد، حالا اینا کلی داستان داره ها. A flash in the pan. ببین دو تا مسئله واسمون به وجود میاد. ببینید همین طور که ما داریم قراردادها رو امضا میکنیم، یه سری قراردادهای نفتی رو رد میکنیم، داخل کشور اوضاعش بریخته. خب حالا ما میتونیم یه سری حرکت رو بذاریم. از سمت مرکز که در واقع پادشاهی ما باشه و رضا شاه باشه، فرمان داده آقا به سران اون استانداران و فلان و اینا که آقا این نفتا رو چلیمش بکنین. آره ما میتونیم آقا ارتش رو اوکیش بکنیم، چلیمش بکنیم، حرکتش بکنیم، به هر قیمتی که شده صلح رو به دست بیاریم که مسیر سمت چپیم ان اکسرسایز این ایلام باز میشه، یا دوباره مذاکره بکنیم دیگه و اینم ممکنه که در واقع کشورمون به فنا بره. من آقا میگم که در واقع هیچ هزینه جز با ارتش بر نمیاد، اینو میریم و بلافاصله در وهله آخرم The Modernize Propaganda چی بود؟ پروگرامه. خب یکم میزنیم از بازی بره جلو و یه اتفاق میفته. Unexpected turn of event. یک رویداد. Your Majesty, we have lost communication with بندر عباس. میگه چی پیش میگه؟ سرور من، مولای من، آقای من، ما ارتباطمون رو با بندر عباس از دست دادیم. What؟ ظهیرشاه میگه ها. من نمیدونم چرا ظهیرشاه باید بگه. بعد عرضم موضوع تو که میره جلو و یه سری در واقع صحبت هایی میشه این وسط که در واقع دو تا ایونت داریم. Down with the Shah, the English and their union prices. بریم آقا سمت حزبی که قرار کودتا بشه داخل ایران، ولی نه. All this over the price of an union. یه پیاز onion. آره ولی خب اینجا بچه ها چیز میگه اگه اشتباه نکنم، I declare، اینجا فکرم رضا شاه میگه من در واقع تمام چی بهش میگن حکومت نظامی رو تصویب میکنم و اینا، هیچ رحمی به این حرومزاده ها نکنید که ملت باستانی ما رو نابود کردن. بعد میگه نمیدونم شاه صداش رو وورد بالا و تو مکان و رنکنان رفت جلو. این در واقع مسئله ای که داریم و ما اینو میزنیم و وارد جنگ داخلی میشیم. همونطور که ببینید سوشالیست ها اومدن بالا، رضا رادمنش، جنگ داخلی هم خب ببینیم اینجا فوکس های جدیدتر میاد. پرشیان پرشا شل نات فال، ایران دیگه نباید سقوط بکنه و پرشا نباید سقوط بکنه. بهمون سرباز میدن اینجا. عرضم بزرگ تمام تلاشمون رو میکنیم که در واقع کارا رو بریم جلو. این از این همه رو بزنیم و Annex RPR. جنگش هم زیاد سخت نیست، میتونیم به راحتی چلیم بشیم و بریم جلو. بعد از اینکه بچه رفتیم جلو، شاز روز دیستور ریستور اوکی، بچه میگه ارتش سفید در واقع پیروز شد و رندکنان رفتیم جلو. حالا همه اینا داستان داره که بچه‌هایی که اونایی که گفتن آقا این ماد رو بذار قشنگ میان کامل شیک و مجلسی توضیح میدن واسهتون. این از این. حالا ما دو تا مسیر داریم. ناک ناک مستر پهلوی. آقای اگه اشتباه نکنم نمیدونم چه کسی میاد حکومت رو در دستانش میگیره، ولی ایونت APOC همون کمپانی که در واقع داشتیم، کمپانی نفتیمون میاد بالا و disband the Persian army، ارتشمون رو disband میکنیم دیگه، ارتش استفاده نمیکنیم. آرتور سالیوان در واقع جنرال ما میشه. ادگار کینگوم عملا این مسیر سمت راست
کشور رو به گاراژ میدیم و رنده کنان میدیم دست بریتانیا. آره دیگه، اینجا هم دیویژن ترینینگ میده و دزرت تایگر ببر بیابون و کلی قسمت های دیگه دیگه. آره آره، سری قسمت ها میگیریم، اینجا کلی بهمون نفت میده و همین، فقط نفت و اینجور داستانه میده. در وهله آخر میگه رضا شاه پهلوی ریتایر میشه و سید ضیاءالدین طباطبایی حکومت رو در دستان خودش میگیره. این مسیر رو داریم، مسیر در واقع نیو شاه رو هم داریم، محمد شاه اسند ترون. خب اگه بلافاصله تیکش رو بزنیم، شاهنشاه ما زنده باد. ببینید که محمد رضا پهلوی در دوران جوونیشه، خیلی هم دیگه جوونه، و شاهنشاه جدید داخل ایران میاد، مسیرهایی که داره ارتش رو چلیم میکنه، اوکی میکنه، یکی بونوس های مثبت میده، نوبل داکیارد میسازه، دیویژن اتک و اینا میگیریم و کلی چیزهای دیگه. مسیرهای اقتصادیش هم داره که در واقع ریسورس نشنال کانسیل اونلی شاهیز پارتی تمامی حزبا رو بچا بند میکنه، همونطور که ببینید تو این قسمت هم حزبای مختلف بند شدن. ساواک رو میسازیم، ارزم بازور دیگه the hell out of here، از اینجا برید بیرون. به انگلیسی ها میگیم و نفت رو ملی میکنیم و بونوس های منفیمون برداشته میشه و کشورمون هم اینجا پیارسی برای ایران. این هم کشورمون گفت اسمش عوض میشه که این اتفاق نیفتاد. خب تمدن بزرگ اینجا هم زیرساخت بهمون میده، Great آریامهر. بچه ما میتونیم فکشن بسازیم به اسم فکشن آریامهر و احزاب های مختلفی حالا با توجه به ماست رو وارد حزبمون بیاریم. مسیر پرژن مدرنیزه رو داریم، Advanced Women Right، به زنها حق اینو بدیم که داخل حکومتمون زیاد باشن. لاتینیزه فارسی، این هم از این The Crack of کلرگری. آقا جمعه تو زمین انگلیسی یاد بگیریم. روحانیان رو اینجا رندشون رو میزنیم که دوباره دوتا قسمت واسه همون میاره. به مله ها در واقع یه قدرت محدودی بدیم یا کلن رندشون رو بزنیم، که خب ما رندشون رو میزنیم. دوباره زیر ساختار رو داریم، سیویلین میده، اینداستری آف نیو ایران، این هم از این، کلی منابع و اینجا گیرمون میاد. پروتکت اگینست فارن اینترست، از سیاست های خارجی در قبال چی بهش میگن جهانی ها از خودمون دفاع بکنیم. و The Eye of Cyrus یا همون داریوش خودمون، چشم داریوش، که در واقع دو تا بونوس نیکلر تکنولوژی بهمون میده و میتونیم بمب اتم بسازیم. اینجا هم Information Internal Treat، این هم دیپلوماسی همونو با یه سری کشور کامل بر میداریم. Negotiate a new، آهان این هم بچه ها این سر چیز بودا، این چیز هم داریم اسرائیل رو. بعد یه چیزی دیگه هم بگم، اینجا کشورها همشون میبینیم دیگه سهیونیستی هم دوستان چیه چه؟ معلومه ماتساز کی بوده. خب این از این، بچه ها take back what was lost، دیگه بازی کلش از اینجا شروع میشه. اینجا در واقع مناطقی که از دست دادیم، اینجا میتونیم سخنرانی بزرگ داشته باشیم، دیمند کردیش بوردر، افغان بوردر و بلوچستان بوردر. به تمامی این سه تا کشور رو دیمن میدیم و ببینیم آیا قبول میکنن یا چی. خب ببین در واقع اینجا این اتفاق افتاد و همونطور که میبینین اینجا اینا قبول کردن، افغانستان قبول کرد، ولی کردستان ها، مردم کردستان قبول نکرد، که اینجا یه کلمه بدی گفت بستار. عرضم بزرگتون که اینجا باید حداقل 21 دیویژن داشته باشین. دوباره مسیر United the Middle East باز میشه واسمون، به راحتی میتونیم به کشورهای خراسان و اینا در واقع اینترگیت و جاسپا وارگول بگیریم. الان به سمت افغانستان گرفتیم، به راحتی میتونیم وارد جنگ بشیم و انکس AFG. آره دیگه، بازی رو من صرفا میخوام به این سرعت و لذت بریم جلو. بعد میگه 10 تا اسکرینشیپ حداقل باید داشته باشیم تا بتونیم خیلی راحت و شیک و مجلسی به قطر، دبی، عمان ما دیمند بدیم، یعنی به بریتانیا دیمند بدیم، بگیم آقا این مناطقی که قبلا واسه ما بوده رو بهمون برگردون، ببینیم قبول میکنه یا چی. build an empire چی؟ build an empire of our own، امپراتوری که
به واسطه به دستان خودمون ساخته بشه. آره دیگه، وایت ترور هم داریم دیگه که بونوسش از سال 1937 برداشته میشه. خب بچه دیمندار رو دادیم کوشش، آره قبول کرد؟ نکرد؟ نکرد دیگه. بعد دوباره اینجا جاسفای وارگول میگیریم به کشورهای مختلف، همونطور که مشاهده میکنین به عراق و نمیدونم این قسمت های کردنشین و اون طرف چین، ترکستان و کشورهای مختلف. کلان اوزامون چلیمتر میشه دیگه. آره خلاصه این در واقع تمام اتفاقات و داستانهایی بود که آهان اینجا بچه قبول کرد. منطقه اینجامون بیطرف شد. حالا بهتون میگم جریانش داستانش چیه. دوباره اینجا مثلا ما کامیکیشن اونو از دست دادیم، مناطق بیطرف شد، بلافاصله تو قسمت تصمیماتمون میتونیم چلیم بکنیم. حالا چون خیلی زود رفتیم گیمو جلو، این اتفاقات طبیعیه که بیفته. آره خلاصه، ولی دوباره همون مناطقی که در واقع قبلا جنگ داخلی داشتیم اینجا می اتفاق افتاد. ولی خب با جنگ به راحتی این قسمت ها برداشته میشه دیگه. این چیه؟ Glory to Daring. خب ژاپن هم اینجا پیروز جنگ شد. جویش ریولت کراش. نمیدونم بچه اینجا اسرائیل هم شکست خورد. قاضی کینگدام آف سوریا رفتن جلو. بچه این هم از این در واقع معرفی مادی که بچه ها گفته بودن بذاریم. توضیحات کاملش رو حتما کامنت ها رو بخونین. بچه که گفته بودن 100% میان توضیح میدن که اصل ماجرا و گیم از چه قراریه و داستانش از چیه. امیدوارم که از این سری ویدیو لذت برده باشین و مثل همیشه پر قدرت پر انرژی. لایک کامنت سابسکرایب فراموش نشه. دم تک کسایی که ما رو حمایت میکنن گرم. بزنید پر قدرت پر انرژی با ویدیو بعدی. میبینمتون با معرفی یک ماد دیگه. مادی اگه در نظر دارید تا اونجا که بتونم اطلاعات تاریخی داشته باشم در اختیارتون میذارم و واسه تون ویدیوشو درست میکنیم. حقیقتا میگم اینو باید گیم ببرم، مثلا Memory of the Trenches، همون جنگ فرسایشی که داشتن. بعد ترون حکومتی خالیه، کسی تخت پادشاهی نیست و کلی بونوس های منفی دیگه. بچه اینا تک تک خودشون هم فوکس های خاص خودشون رو دارن ها. فکر نکن اینا فوکس ندارن. این عوضی هم به صورت بیسیک شده داره، ولی بعد از اون فوکس های جدیدی میاد بالا. خیلی خیلی عشقی بذاری پر قدرت پر انرژی. میبینم تو دم همتون گرم باشه.